افشا شدن فایل صوتی یک معترض قربانی شده جنجال آفرید. یک فایل صوتی از آخرین تماس تلفنی نوید افکاری منتشر شده. این مکالمه صوتی در توییتر مهدی محمودیان منتشر شده است. او در مکالمه کوتاهی با یکی از بستگانش از احتمال انتقال خود و دو برادرش به تهران سخن میگوید و به اذیت و آزار دیدن در زندان اشاره مستقیم می کند. نوید افکاری می گوید چند پزشک از پزشکی قانونی به همراه رئیس کل دادگستری استان فارس آمده و او را معاینه کردند و از هر جاهایی که آسیب دیده بود عکس گرفتند و یادداشت کردند. نوید افکاری از فردی به نام خادم الحسینی رئیس گارد زندان نام میبرد و او را رسوا می کند و همچنین چند سرباز که نامشان را به خاطر ندارد. او در پایان به فردی که تلفن کرده اطمینان می دهد که از نظر روحی نگران نباشد. سعید افکاری برادر جاویدنام نوید افکاری فایل صوتی منتشر کرده که در آن برادرش نوید کشتیگیری که توسط جمهوری اسلامی جانش را از دست داد در دادگاه از قاضی نماینده دادستان و عدم رعایت حقوق اولیه‌اش انتقاد می کند. نوید و وحید افکاری شهریور 97 چند روز بعد از اعتراضات سراسری مرداد ماه بازداشت شدند. 3 ماه حبیب افکاری دیگر برادر این خانواده هم بازداشت شد. اکنون سعید افکاری با انتشار توییتی نوشته در این فایل صوتی صدای مهرداد تهمتن قاضی پرونده نوید افکاری و وکیلش وحید اسدی شنیده می شود. پرونده برادران افکاری دارای ابهامات و تناقضات بسیار زیادی بود و دادرسی این پرونده کاملا ناعادلانه بوده. قتل حکومتی نوید افکاری در حالی اتفاق افتاد که 2 پرونده باز دیگر داشت که رسیدگی نشده بود. حکم بر اساس اعترافات اخذ شده تحت آزار و اذیت صادر شده بود. اعترافاتی اجباری که فاقد اعتبار هستند. مردم فراموش نخواهند کرد.